موسیقی برای من خیلی با اراده، خیلی قوی، جسور، خیلی امیدوار به زندگی. اعتماد به نفس بالایی داره که واقعا هر کاری میکنه. اسمم رقیه فلاحه. من اهل تبریزم. 45 سالمه. زندگی ما طوری بوده که همیشه اون چیزایی که فکر می‌کردیم که باید داشته باشیم نداشتیم. مثل اینکه عاشق دوچرخه بودن ولی نمیذاشتن به دوچرخه دست بزنن. خودشون باور داشتن که باید آزاد باشیم ولی میترسیدن از دور و بری‌ها، میترسیدن از مجموعه‌ای که کنار ما بود. میگفتن که متاسفانه این حرفایی که در میاد کم کم بزرگ میشه، یه انگی میچسبونن بهت. به خاطر همین این محدودیت ها بود. سوم راهنمایی میخواستم منو شوهر بدم. آقا جونم گفت که کافیه دیگه، درس نخون. بعد من 1 ماه اعتصاب کردم، اعتصاب غذا، همه چی دیگه. رفتم یه تاریک خونه رو پیدا کردم، اونجا بودم زیر زمانیمون. بعد مجبور شدن که حرفمو قبول کنن و اونو رد کنن بره. دانشگاه هنر همدان قبول شدم و اجازه ندادم برم. بعدش گفتم من میخوام تبلیغاتی باز کنم، یه دفتر تبلیغاتی. درسته که اولش مخالف بود بابا، میگفت که من نونتو میدم، مثل سنتیای قبلی دیگه. یه شرطی گذاشتن، خیلی کلنجار داشتیم ما، ولی شرط گذاشتن، گفتن من 1 تومن بهت کمک نمیکنم. منم گفتم اگه تو کاری موندم اومدم ازت کمک خواستم، اون وقت بگو که بیا بشین خونه. و رفتم و موفقم بودم. ولی از اولی که من خواستم کوه شروع کنم، در واقع بابام مشوقم بوده. کوه اون شروع کرد، منم عاشق کوه شدم. از 85 حرفه‌ای شدم، چون که آقای قیچی ساز یه سری اردوها رو گذاشت واسه این که یه انتخابی بذاره واسه در واقع زمستونی آرارات. فقط بانوان بودن البته. 22 بهمن آرارات رو صعود کردیم. اولین بانوان کشور زمستونی آرارات رفتیم. از 85 تا 94 اون قله هایی که بالای 4000 بود، اکثرا همه قله ها رو صعود کردن. مثلا شاخصش میشه سبلان و دماوند و علم‌کوه. نمیخوام اون لحظه رو یادم بیارم. اونقدر حالمون خراب بود که خب به ما زنگ زدن گفتن درصد زنده موندن 1%.
کلا برید. گفتیم که رفت. وحشتناک بود، خیلی بد بود. شش نفر تصمیم گرفته بودن که زمستانی آرارات رو برن، بعد همشون هم آقا بودن. یکی از این دوستانی که میرفتن دوست مشترکمون بودن. زنگ زدن شب، گفتن که تو که تجربه داری زمستانی آرارات، بیا با ما بریم. گفتم آخه من کولم برای غاره، الان نمیتونم، امشب رو نمیتونم من تغییر بدم وسایلمو. گفت یه کاریش بکن، ما احتیاج داریم بهت. رفتم با زور مامانو بیدار کردم. گفتم باشه یه چیزی میخوام بهت بگم. گفت چی؟ گفتم من باید برم آرارات. گفت باید نداره، بشین سر جات. رفتی دیگه، 10 بار که نمیرن، یه بار رفتی اونم زمستونیش کافیه. گفتم که بچه‌ها زنگ زدن نیاز دارن، من برم بهتره. گفت من راضی نیستم ها. گفتم راضی باش دیگه. که از تبریز ساعت 4 صبح در اومدیم، رفتیم ماکو. این بنایی که اونجا بودن هیچ اشاره‌ای به این که اینجا دیگه صعود نمیشه و مسدود شده به ما نکردن. ما هم سوار بنا شدیم، رفتیم تا علی کندی. اونجا کمپ زدیم. قرار شد که صبح زود ساعت 4:30-5 بریم طرف گله. صبح ساعت 4:30 بیدار شدیم، دیدیم شدت باد خیلی زیاده. تا ساعت 6:30-7 صبر کردیم، فروکش کرد، بعد راه افتادیم. به راهمون ادامه دادیم تا ارتفاع 4800-900. چون که دیر شده بود، گفتم که دیر وقته، اگه بخوایم بریم قله طول میکشه، بیایم برگردیم. چون تو کوهنوردی قانونی داریم که ساعت 14. قانون ساعت 14 طوریه که اگر ما تا ساعت 2 ظهر نتونستیم قله رو صعود کنیم و به هر جایی باشیم برگردیم، حتی اگه 50 متر مونده باشه. ولی از اون جایی که قبلش صحبت میکردم با ایشونی که مخالف بودن اصلا با کل برنامه، قبول نکردم. تا ارتفاع 5000 رفتیم. من گفتم که از اینجا به بعد دیگه اون باد اجازه نمیده اصلا، پرت میکنه آدمو از اون بالا. همون ماه قبلش فکر کنم دی ماه بود دیگه، فرانسوی‌ها کشته داده بودن 3 نفر. همون بعد مثلا ساعت 2 طوفان میشه اونجا. آخر سر تصمیم خودشون رو گرفت. گفتم من میرم، کسایی هم که میان دنبالم بیان. بعد راهی شدن طرف گله. گفتم فقط میریم از تقریبا نزدیک گله یه عکس میگیریم. گفتم من زیر همین گله میمونم تا شما برگردید. غروب نزدیک و نزدیکتر شد. آخر سری که دیدم اینا برنگشتن خیلی خیلی نگران شدم. هی سوت میزدم، هی داد میزدم، صدا به صدا که نمیرسید. رفتم طرف قله. وقتی که رو قله رسیدم متوجه شدم که اونجا دوربینی رو گذاشتن، بعد پاشونم زمین گذاشتن، بعد
چون باطمه زدن تقریبا اونجا عکس گرفتن. یه ذره اون حالتش مشخص بود ولی دیگه نیستن. انگار پتک زدن سرم. متوجه شدم که اینا عکسم گرفتن، هیچ کدومم نیستن. از یه راهی برگشتن که من ندیدم. یه فکری در واقع اومد تو ذهنم. فکر کردم که حالا من اینجا مثلا بمیرم، مادرم همیشه چشم به راه میمونه. از اون تپه یخی پایین اومدم. چه جوری پایین اومدم که خدا عالمه. داشت باد منو به شدت اینور اونور میکشید. یعنی رو پای خودم بند نبودم. هی کلنگ میزدم زمین ولی باد منو میبرد. تا رسیدم به اون کنار پلاتو نشستم. یه لحظه برف شروع به باریدن کرده بود. با طوفانی که بیومد مثل شلاق بود. اون برف از بغل عینکم زد داخل و روی عینکم هم پوشون. تا در آوردمش فریز شد از داخل و از بیرون. دیگه اون عینکه به دردم نخورد. هی این موجه ها یخ میبستم. هی دستکشامو روش میگرفتم، اینا آب میشدن، دوباره همون اتفاق میافتاد. بعدش گفتم که یه ذره بشینم ببینم تو کولم آبی که هست یه ذره از اون بخورم یا مثلا شکلات بخورم. برداشتم دیدم همشون فریزن. نتونستم چیزی بخورم. تقریبا تا ساعت مثلا حدودای صبح دیگه، ساعت 4:30-5 طلوع خورشید رو حس کردم. خودش رو نمیتونستم ببینم. فکر کردم همه جا مهه. پا شدم یکم به کفشام وسایلم نگاه کردم، دیدم نمیبینم. نه که همون شبه یخ زده چشام. و دیدم شده سفید. گفتم این آخر کاره که تموم شد. ولی باز دوباره گفتم من سعیمو میکنم تا جایی که بتونم. تا جایی که بتونم میرم پایین. به طور حسی، کاملا حسی. جاهایی که یکم پهن‌تر بود، برف داشت، از اونجا می اومدم پایین. دست راستم انگشتاش بی‌حس شده بود. به خاطر همین حمایلشو دستم انداخته بودم که این نیفته. ولی چون نمیدیدم اشتباهی رفته بودم رو دیواره مرد. بعد که متوجه شدم دیگه پام به هیچ جا بند نیست و زیرش خالیه، اون وقت فهمیدم که این دیواره بوده. من می اومدم پایین. مجبور بودم اونجا رو برگردم بالا. مجبور بودم الان که از اون موضوع خیلی گذشته، یه چیزیه بین مرگ و زندگی انتخاب کردنم یه چیز دیگه. هم دید نداشتم، هم دست راستم هم حسشو از دست داده بود، ابزارم رو از دست دادم، کلنگم افتاد. این دیواره رو به هر جون کندنی بود بالا اومدم. اون جایی که من میخواستم برم بالا، چون دستم صاف مونده بود دیگه، انعطاف نداشت، دستکشام هم که لیز میخوردن یکی یکی میافتادن. کنارم میافتاد ولی من نمیدیدم که بتونم اونو بردارم. بعد اومدم پایین، عصر شده بود. کمپو پیدا کردم از نشونی همون تراکتورایی که بود. رفتم دیدم آره همونجاست، ولی کمپو جمع کردن رفتم. اینقدر دلم شکست، گفتم آخه من آدم بودم اینا حداقل نذاشتم چادر من بمونه. ادامه دادم تا به ده برسم. نگو که من میرم روی یکی از شیب‌ها
که منتهی میشه به دره. من تا رفتم روش پرت شدم پایین داخل دره. با یه باتوم خواستم ترمز بگیرم، این باتومم از دستم در رفت. بعد به سرعت داشتم میرفتم پایین. یه جایی نمیدونم دیگه حالا شیبش کم شد یا چجوری بود که ترمز کردم. یه طوری شد که مستحصل شدم اونجا که من حالا چجوری از این دره بتونم بیام بیرون تا به راه خودم ادامه بدم. داشتم به اینا فکر میکردم که صدای بابایی که فوت کرده بود صداشو شنیدم. برو، من باهات میام. یه نوری افتاد جلوی من، با همون نوره من از اون دره بیرون اومدم. هیچ کس باور نداشت که من زنده بمونم. میگفتم مثلا این رد پا رو بریم ببینیم جسدش کجاست. حتی آقای گیچی سازم گفته بود که دیگه فقط کیسه جسد ببرین که پیداش کردیم بیارین اینجا. وقتی نزدیک شدن دیدم بچه ها هستن دیگه. Hadi destiniz vereyim. Var par. Par bende yok. Selam. Tamam. Ne diyor da sen işte? Hadi doğru. Elini sar. Abi ben nasıl diyor? Buraya bak. Yok mu? 56 ساعت من اونجا بودم دیگه. بعد من سر پا بودم باز. این کفشا رو که در آوردن که پامو نمیتونستم بذارم زمین. 10 کیلو کم شده بود از وزنم. 50 بودم شده بودم 40. به مامانم نگفته بودن تا اون لحظه که چی شده. تو بغل که از در وارد شدیم من که صورتشو نمیدیدم، ولی انقدر شوک شده بود که نمیتونست حرف بزنه. بوسم کرد، نازم کرد، ولی گریه‌شو نتونست کنترل کنه. رفت. بعد 2 روز اومد گفت چیکار کردی با خودت؟ گفتم ها ببخش، به خاطر تو برگشتم. تازه من شروع کردم گریه کردم. بغضم ترکید. در نهایت فقط یه انگشتم سالم موند. اونم که تا اینجا بریده بودن، برداشته بودن که بعداً رشد کرد. بعد پام که پای راستم انگشتاشو از دست دادم. بعد پای چپم که کلاً پنجه پا بریده شد. هر عملی که میشد من میرفتم اون دنیا برمیگشتم. اینقدر ضعیف شده بودم نمیتونستم تکون بخورم. فرض کنید 4 دست و پا همش تو بسته و اینقدر عذاب بود که ما گفتیم دیگه نه ول میکنه، نمیره دیگه کوه. بعد
دید نه حالش خوب شد، باز شروع کرد همون کوه آرارات رو رفت. گفت نمیترسم، بازم میرم، انقدر اراده داره.